پس دیر نیومدی که. نرگس تو خونی؟ جریان چی بود؟ مهم بود؟ سلام همه دوستای نازنین، خیلی خوش اومدید به کانال هپی من. بچه‌ها تشکر از تک تک لایکاتون، سابسکرایبری که کردید، حمایتایی که کردید، یه دنیا سپاس. بچه‌ها رسیدیم به 500 تایی. بزنیم بریم جلو برسیم به 1000 تایی. با حمایتای شما ما رسیدیم به 500 تا، از 100 تا رسیدیم به 500 تا. دمتون گرم و واقعا تمام تلاشم میکنم تا بتونم بهترینا رو براتون درست کنم و خوشتون بیاد. امروز اومدیم برای یک استندآپ کمدین خیلی معروف به اسم مکس امینی و امیدوارم که خوشتون بیاد. ببینید مکس امینی یکی از بهتریناست، به نظر من، چون که اصلا چیزی رو از قبل آماده نمیکنه که بیاد بیان کنه. میاد رو صحنه با یه میکروفون 1 ساعت شما رو میخندونه بدون هیچ گونه برنامه قبلی و دقیقاً در اون صحنه حضور داره. خودش و تمام دکلمه‌هاش، جملاتش از خود حضار گیر میده به حضار و ازش شوخی جالب در میاره. یه مقدارم بعضی وقتا مثبت 25 عمل میکنه، ولی خب طنزش انقدر بامزه است که راحت میتونن همه با خانواده‌هاشون ببینن. پس بیشتر از این معطلتون نمی‌کنم. اینم فکر کنم پارت اولش باشه. بریم سراغ پارت اول تا بعد. بزن بریم. Welcome to my YouTube channel. مثلا من از این دو خانم گل که دیر اومدن اسمشون کجاست؟ کجا رفتن؟ اسم شما چیه عزیزم؟ رکسانا و نرگس و رکسانا. چه اتفاقی برای شما افتاد؟ جای پارک نبود. وقتی من اومدم تو این سالن، من یه رفیق دارم اینجا، آقای اکبری امروز اومد تو پایین. گفتم آقای اکبری چطوری؟ گفت آقا من خیلی از این سالن خوشم میاد. گفتم چطور؟ گفت من رسیدم رفتم پایین پارک کردم اومدم بالا. اینقدر اینجا پارکینگش بی‌نظیره کرده. تو فکر میکنی با دروغ میتونی سر من من اومدم با تو رفاقت کنم، تو چرا بدتر میکنی؟ چرا دروغ میگی؟ زشته. این نرگس که دروغ گفت. تو بگو چرا دیر اومدی؟ راستشو بگو. شما بالا بودی اومدی پایین؟ پس دیر نیومدی که. نرگس تو خونی؟ تو اینقدر دروغگویی ها، وقتی هم اشتباه نکردی دروغ میگی. وای مگه داریم؟ تو که اصلا اشتباهی نکردی. من گفتم ترافیک پارکینگ نبود. پارکینگ تو که اینجا بودی. شوهر شما خونه است. سلام برسون. ایرانیه؟ آلمانیه. قربونت برم که اینقدر با محبتی بشه. اسم شما چیه؟ همای گل. اصفهانی خیلی بسیار عزیزی هستی. اصفهانی که به شوهر آلمانیش میگه تیکت منو بخر و فقط یه دونه بخر، پولا حروم نکن. تو که چیزی حالیت نمیشه بیای اونجا. تو بمون خونه، کار خونه رو بکن. من میرم نگاه میکنم میام همه رو برات تعریف میکنم. شما خانومت کجاست؟ مجردم. مجردی شما؟ خیلی خوب، زیاد نزدیک خانم هما نشو. شما چیه عزیزم برادر؟ ایران و پاکستان. کانگرچولیشنز. اسمت چیه؟ ارسلان. چقدر فارسی خوبه. تو یکی از بهترین معامله‌گرای دنیا باید باشی. نصف پاکن چونه میزنه تو خرخره. دمت هم گرم. پدر مادرت هنوز با هم زندگی میکنن یا طلاق گرفتن؟ هنوز با هم. این خیلی جالبه ها. مثل شما بگم دیشب تو فرانکفورت پرسیدم 6 نفر بودن که نصف دورگه بودن، همشون پدر مادرشون هنوز با هم مزدوجن.
99% ایرونیایی که هر دو ایرونیان همه طلاق گرفتن. اونایی که طلاق نگرفتن اون 1% به زودی طلاق خواهند گرفت. منتظر بچه ها بزرگ شن. و اون 1 بیلیون درصد خیلی کوچولو که با هم پیر میشن تا آخر عمر به هم فحش میدن. الان چند تا بچه دورگه داریم اینجا؟ بچه دورگه هستن؟ شما یکی دیگه، ایشون یکی. شما چی هست؟ شما نیستی. من نگفتم کی رگ به رگه، گفتم کی دورگه است. ترک و اصفهانی. شما قاراش میشی، شما دورگه نیستی که. شما به روانپزشک باید مراجعه بکنید. من اینو به شما توصیه میکنم برای که من خودم نصفم ترک نصفم اصفهانی. سال هاست من بفکر برای چی استنداپ کامیدیانم. ایشون آلمانیه، همیشه یکی میارن. هر چقدر من هر سال میگم نیارین میارن این بنده خدا. آها ایشون برای شما بلیط خریده. چقدر پسر نازنینیه. What's your name? Anne? Anne. My name is Chos. خوشبختم. Anne. How good is your Farsi? یکم میفهمی. باریکم. Dankeschön for buying her tickets. Anne, اسم تو عوض کن. Please. No more Anne. Change your Iranian name to Puya. Poo is like Anne in English. Anne John. هر چیزی باشه من قبول میکنم. من دوست دارم. من فرق نمیکنه. میخوای ان باش، میخوای اسهال باش، هر چی باشه من نوکرتم. اسم شما چیه؟ شایزن؟ ان و شایزن چقدر به هم میخوره. من ان و شایزن امشب میخوایم برینیم خونه اینا. حالا این یعنی چی؟ مگه قراره در بره؟ هیچ جا نمیره نوکرتم. مگه تو بسیجی که اینا رو گرفتی؟ بسیجی ها از تخمشون میترسن. رها کن. ای جونم. شاشیدم تو روح هرچی تلفونه که وسط شوی کمدی اینقدر مهمه. این اگه دکتر قلب باشه، مریض بیمارستان داره باشه، من اوکی ام. ولی احساس کرد گفتن بسیجی گفت الله اکبر برم به جمهوری اسلامی خبر بدم. الو جمهوری اسلامی. این گفت بسیجی ها تخمشون میترسن. گرفته همه از تخمشون میترسن که لگد بزنن تخمشون. همه رو نگه داشتن. حالا بس برگرده. A few moments later. میدونم ولی خب 7 سال. سلام عرض کردم. بفرمایید خواهش می‌کنم. جریان چی بود؟ مهم بود؟ تلفن؟ بذار ببینم چیه. میتونم بخونم اینو بلند؟ نه؟ پس چرا به من مریضی نمیدی؟ من هیچی نگم. ولی پس تو واقعا با جمهوری اسلامی کار میکنی؟ نه سفیر ایران؟ با سفیر ایران صحبت میکردی؟ چه خبره داداش بگو ما هم بفهمیم. خیلی تو سوسولی که با سفیر ایران صحبت بکنی با این کت چرمت و فلان اصلا بهت نمیخوره. تبارک الله. بعد از شو کردم شو این درا رو ببندین ببینیم جریان چیه. اگه جواب ندی رضا قلبتو جراحی میکنه امشب. تخماتم این نگر میداره برای اینکه این در تخم نگه داشتن مهارت بسیار بالایی داره. علی رضا شاکرتم.
خیلی دوستتون دارم. خوشگلم که میخوای با من چرا دست به سینه نشستی؟ چرا میای ردیف اول دست به سینه؟ عشق کن، راحت باشین. من میخوام امشب با شما عشق کنم. میخوام واقعا با هم خوش بگذرونیم. ما اومدیم اینجا فکرمون، ذکرمون از هر چی گرفتاری و دردسر تو زندگیمون حواسمون پرت بشه. با هم 2 ساعت حال کنیم، خوش بگذرونیم، بریم دنبال کار زندگیمون. شما هم دیگه دست به سینه. چرا حالا پات انداختی؟ تو چقدر منقبضی داداش؟ تو چرا همش بسته ای؟ حالا این یعنی چی؟ مگه قراره در بره؟ هیچ جا نمیره نوکرتم. مگه تو بسیجی که اینا رو گرفتی؟ بسیجی ها از تخمشون میترسن. رها کن ای جونم. من عاشق کارمم. من واقعا کارمو خیلی دوست دارم. ولی چه فرصت طلب بودین ها؟ اسم شما چی هست؟ لطیفه. اوه چه اسم لطیفه. اسم من زبره. خیلی خوشبختم. خیلی باحالی. اگه که قسمت باشه این اتفاق میفته. دل به دل راه داره. مجرد هستی یا نیستی اصلا؟ نیستی؟ نه. بویفرندت کجاست؟ ردیف 2. تو چرا اینسانس اومدی؟ چون عاشقم. خب صبر کن. دست میزنی؟ شما دست میزنی برای این مسئله؟ بویفرندت آستریانه؟ آیه؟ فقط برای اقامت باشی؟ اگه مصلحتیه اشکال نداره. نمیدونم چرا ولی من دارم عاشقت میشم. اولش خوشم نیامد ولی حالا دارید یواش یواش دلمو به دست میاری. به تخمم. والا فکر کردی کی هستی؟ لطیف که نیستی، خیلی هم زمختی. واقعا قشنگه. بچه ها رسیدیم به پایان ویدیو. من خواستم وسط ویدیو این بار صحبت نکنم تا اونجایی که میشه، چون خیلی از دوستان گفتن که آقا بذار ما ویدیو رو ببینیم، بیشتر از ویدیو داریم صحبت تو رو گوش میکنیم و بذار که ما ویدیو رو کامل ببینیم. برای همین من حتی از ادیتور عزیزم خواهش کردم که تصویر منو خیلی کوچولو تو کنج صفحه بذاره که شما با دید باز کل اینو بتونید ببینید و من هم مزاحم دیدار شما با این ویدیو نشم و امیدوارم که راضی باشید. همچنین که ما رو تا اینجا حمایت کردید، یه دنیا سپاس از شما. بیشتر از این پس وقتتون رو نمیگیرم، بریم برای پارت 2. بزن بریم.